درود بر شما، بفرمایید. جناب پارسا، خواهش میکنم به آقای شکیب اینو حالی کنید که تا زمانی که در این امریکا هستیم هیچ پولی، هیچ قدرتی و هیچ گردهمایی نمیتونه کاری بر علیه جمهوری اسلامی بکنه، برای که دولت امریکا، این برک اوباما خودش از اوناست، با اونا سمپاتی داره. هر کاری که من شما و آقای شکیب با میلیون که ساله بیلیون جمع کن نمیگذرن. آقا دموکرات ها اینا رو آوردن، الان این برک اوباما به اینا سمپاتی داره، خودش یکی از ایناست. اینا شما فکر میکنین که تا اینجا آمادن اینا کی آورده؟ بله، حال خدمتتون آقای شکیب توضیح دادن، صحبت کردن در این زمینه. مسئولیت خودم دارم میگم. این از هموناست، این از هموناست، کاری نمیتونین بکنین. گوش کن برادر، گوش کن، از تلویزیون گوش کن برادر من استدعا میکنم شما در یک برنامه به من زنگ بزنید در این وقتی. من با دلایلی که الان اینجا نمیتونم اعلام بکنم شما را مجاب خواهم کرد. من نمیگم شما غلط بگی، شما درست بگی. این آقای رئیس جمهور امریکا الان هیچ علاقه‌ای نداره چیزی در ایران عوض بشه. شما حرفای 2 هفته پیش من داری میزنی. درست بگی برادرم، شما درست فهمیدی. اما من یک چیز به شما بگم، در امریکا انتخابات امریکا آزاده. آقا انتخابات امریکا آزاده، بنابراین ما میتوانیم با لابینگ تا مقدار زیادی روی افکار امریکا تاثیر بگذاریم. ولی آقا یه کاری دیگه شما میگی نکن، یعنی آقا بریم خونه در ببندیم بشینیم به تمرگیم تو خونه هیچ غلطی نکنیم. بذار برادر یه قدم برداریم دیگه. حالا یه قدم برداریم که بد نیست، بهتر از اینه که تو سرمون بزنیم هی صبح تا شب بگیم آقا کشتن و دختران ما رو بردن. آقا این که نشد زندگی. که اجازه بده دوست من، اجازه بدید از هر طریقی که ما میتونیم، از هر فرمی که ما میتونیم یه استفاده بکنیم. من اینجا بی جهت ننشستم، من اینجا همینجوری نیومدم دروا کنم بیام تو زر بزنم. من با مطالعه اینجا نشستم، من اطلاعاتم بیشتر از شخص شماست، من با اینها ارتباط بیشتری دارم. من میدونم که ما اگر یک پارچه بشیم، اگر با هم کمک کنیم، اگر اختلاف رو کنار بگذاریم، اگر میز گرد درستی داشته باشیم، اگر دولت در تبعید درست کنیم، میتوانیم موفق باشیم. این نظر منه، اون نظر شما. بسیار درست. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما جناب پارسا. من با آقای شکیب عرض داشتم. بفرمایید، صداتون رو میشنوند، بفرمایید. جناب آقای شکیب، بنده میخواستم یه 2 تا موضوع رو بگم. ببینید شما الان میفرمایید اگر همه قیام کنن این رژیم سرنگون میشه. من هم چه حرفی نزدم. همه بلندشن. من هم حرفی نزدم. من که گفتم قیام کن؟ من برادر گفتم بیا ما $1 بده. این قیامه؟ خب بس قیام کن. من کی گفتم بیا قیام کن؟ من به کی گفتم بیا بریز تو خیابون؟ به کی گفتم بلند شو برو فوش بده زن و بچه‌تو بگیرن اعدام بکنن؟ من هم چه حرفی نزدم. بله خب درود بر شما، بفرمایید. سلام آقای پارسا. درود بر شما عزیزم، بفرمایید. درود به شما و آقای شکیب. این پیشنهادی که آقای شکیب فرمودن بسیار بسیار عالی بود. درست همون برنامه بلدرچی نیست که بچه‌ها شب بهش میگن که بابا باید اینجا رو ترک کنیم، میخوان بیان اینجا رو خراب کنن و اینجا رو میخوان بسازن. باباش گفت ناراحت نباش، همچی کاری رو همسایه ها نمیان بکنن. فردا شب شد گفت دوستا میخوان بیان، فامیل میخوان بیان. گفت نه. روزی که وقتی گفتن که بچه به پسرش گفته فردا 2 سال بردار بیار اینجا رو تمیز کنیم و جاش ساختمون بسازیم، بلدرچین گفت آره حالا راه حل درست شد، باید ما اینجا رو ترک کنیم برای که واقعا داره کار اساسی شروع میشه. این کار آقای شکیبم همون حال اون بلدرچین داره. وقتی هر کسی $1 یه چیز خیلی ناچیزیه بخوان بدن، واقعا این برنامه درست میشه
به امید خدا انشالله همه ایرانی ها راحت میشن. خیلی سپاسگزار هستم. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما آقای شکیب و آقای پارسا. آقای شکیب، بنده 100% موافقم با صحبت شما، ولی این گروهی که درست میشه اینا رو کی انتخاب خواهد کرد و چه صلاحیتی دارن؟ بعضیا که پای جلو دوربین میشینن، نمیدونن دست چپ و راستشون هم نمیدونن، سیاستمدار خودشون حساب میکنن، اینا هم دور میز میشینن برای من شما تصمیم بگیرن؟ نه قاطی شد، موضوع قاطی شد. ببین آقا، ما یه 5-6 نفر میخوام بیان روی پول نظر بدن، اون یه بحثه. شورای عالی یه بحث دیگه. شورای عالی فقط با انتخاب ملت ایرانه، هم از داخل هم از خارج. شورای عالی اینجوری نیست که بنده برم پسر عمومو بیارم بیشونم سر میز. بله، یک چیزی ضوابطی داره. ولی برای یک رسیدن به اونجا که خیلی فاصله، برادر خیلی فاصله داریم، خیلی باید زحمت بکشیم. الان بابا ما یه هیئت امنایی میخوایم برای پول، برای اینکه بتونیم بر پولی که میاد مردم میدن فردا بتونیم جوابگوی پول ملت باشیم. ما یه همچین هیئت امنایی الان لازم داریم. بله، هر کسی بخواد انتخاب بشه خب اول باید خودشو معرفی کنه، مشخصاتش بگه، مردمن که رأی میدن. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما، بفرمایید. درود با آقای شکیب و آقای پارسا. درود بر شما. من 100% موافقم با و امیدوارم که این نتیجه بده. و یک پیشنهاد کوچکی دارم، اون اینه یه لیست تهیه کنید که کسانی که نمیتونن بدن و کسانی که میتونن بیشتر بدن، اینو با هم دیگه. ممنون. بله، سپاسگزارم. بله، کسایی که نمیتونن بدن قربونتون برم، قدمشون رو سر ما نمیتونن بدن. کسایی که میتونن بدن آقا $1 بیشتر ندم. شما ممکنه بیای بری برای برادرت $1 رو بدی، خب بده میخوای بدی بده. برای دختر عموت میخوای بدی، برو بده $1 رو بده. اما من از کسی بیشتر از $1 انتظار هر نفری ندارم. این $1 اون همون ترکیه‌ای است که اگه بغل هم جمع بشه شکستنی نیست. من شما که توانگری $10,000 میخوای بدین، ما دیگه آقا از 10,000 و 5,000 و 1 میلیون نمیخوایم برادر. ما ملت رو میخوایم. ما $1 اون کارگر رو میخوایم، $1 اون خانمی که میره مدرسه درس میده رو میخوایم. $1 در ما اونو میخوایم، دنبال اون میگردیم. درود بر شما، بفرمایید. با من هستید؟ بله با شما هستم. صدای تلویزیونتون رو ببندید لطفا. بله. آقای پارسا و آقای شکیب، بله میخواستم که بگم که من یه چیزی رو نمیفهمم. هم شما آقای پارسا هم شما آقای شکیب میفرمایید که اگر دست یکی بشیم همه برن زیر یه چتر، پس چرا هر کسی میاد یه گوشه یه پخش میکنه؟ چرا شورای ملی رو دنبال نمیشه؟ ما شورای ملی رو میخوایم دنبال کنیم. ما اصلا همین شورای ملی رو به عنوان افراد موقت قبول داریم. حالا من که نمیدونم اصلا کی اون بالاست. موقت این شورای ملی باید زیر نظر ما پولش درست میکنیم بره در مؤسسه گالوپ امریکا. ما افرادی رو که صلاحیت دارن انتخاب میکنیم. ملت ایران انتخابات رو برای اولین بار در جهت آزادی رأی میده. ما بر اساس رأی ملت این افراد رو دور این میزا میشونیم. افرادی رو که میشونیم آقا حقوق بهشون میدیم، زحمتشون رو میدیم، خرجشون رو میدیم که بتونیم واقعا این کار رو ادامه بدیم. من یه هفته میتونم مجانی کار کنم، 3 هفته میتونم مجانی کار کنم، هفته 4 میگم بابا من زنم مریضه دیگه نمیام. درود بر شما، بفرمایید. برای نجات ایران باید سرباز جمع کرد، درسته. سرباز خدمت گرفت. نه درسته. احتیاج داریم نه مطرب. شما نمیدونم شما دلتون به مطرب و لاشخور و مهندس و پول جمع کن دل خوش کردید. سرباز نیاز هست. شما یه پناهنده رو نمیتونید نجات بدید، بهش نمیرسید. چشم، اینم یه نظری. خیلی خوب، اینم نظر شما. نظر. درود بر شما، بفرمایید. 5 دقیقه دیگه بیشتر. بله. الو، خط 2 اشکال داره. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما آقای پارسا و درود بر آقای مهندس شکیب. برای اولین بار واقعا چقدر خوشحالم که بشینم ساعتها پای
صحبت این آقای مهندس شکیب باشم. من یک زن دیسیبل هستم از فلوریدا. هر کاری از دستم بر بیاد، نه مالی چه مالی که خودم هم حتی حاضرم اینجا فعالیت کنم. یک دنیا ازتون تشکر میکنم و شرمندم از حضورتون که ما ایرانی‌ها $1 میخوایم کمک بکنیم، این هم سوالای منفی میکنیم. بله بله. حالا بنده خدمت عرض میکنم همون سربازی هم که این دوست عزیز گفتن، اونم احتیاج به غذا داره، احتیاج به لباس داره، احتیاج به حقوق اصلا داره. بله، مگه سربازی بدون با پای برهنه که نمیشه سربازی کرد. درود بر شما، بفرمایید. جناب پارسا، جناب شکیب، بفرمایید. احترام به هر دوتون. من یک ایرانی هستم و از دید منفی نگاه میکنم. این 35-6 سالی که گذشته، تجربه‌ای که ایرانی ها با این تلویزیون های ایران دارن، توهین نمیخوام به تو شما مرد چی میگن در راه ایران میکشید. تنها راهی که باشه آزادی و انتخابات آزاد و این داستانا رو همه شنیدیم، بازم داریم میشنویم. اگر مصمم هستید بیایید در راه براندازی و سرنگونی نابودی جمهوری اسلامی صحبت کنید. هیچ کدوم این تلویزیون ها صحبت نمی کنن، مگر یکی دو تاشون اینجا و اونجا. به نظر من ایرانی 40 سالم از در آمریکا هستم، این یک برنامه جدید وزارت اطلاعات دوباره دکون را انداخته. احترام به هر دستتون درد نکنه، دستتون درد نکنه. بله بفرمایید. نظرتون محترمه، ولی آقا مرگ بر جمهوری اسلامی. مرتشو ترکیب اون رهبر رو ببرن، گور پدر همشون ردم. ببین من اینجا نشستم، هر چی میخواد من میگم. من فقط به خدا وابستم، من به هیچ کس دیگه وابستگی ندارم. برادر من نگران نباش، امیدوارم که به من زنگ بزنی، خودمون 2 به 2 صحبت کنیم، من نظرت عوض بکنم. درود بر شما، بفرمایید. یکی 2 تا خط بیشتر نمیتونیم بگیریم، بفرمایید. درود بر شما جناب پارسا، درود بر جناب خسرو شکیب، خسته نباشید. میخواستم از جناب شکیب خواهش کنم که شما که حالا این بزرگ رو برداشتید، لطفاً از همین الان عنوان کنید این شورا رو و از کسایی که قرار کاندید بشن یه تایمی رو بذارید که همه بتونن اسمشونو و حضورشون رو اعلام بکنن. اول هیئت امنای مالی، اول باید پول بیاد کنم. بدون اسکناس همش باد هواست. اول بایستی ما این صندوق ملی رو درست کنیم، پول رو زیر نظر یه هیئت امنا جمع بکنیم و بعد بنده به شما قول شرف میدم. من به شما مسئول که ما اون شورای عالی رو به بهترین نحو ممکنه میتونیم پیاده بکنیم. کاری به هیچ چیز دیگه هم ندارم. آقای شکیب، وقت برنامه ما تمام شد. خود شما نظرتون چیه در جمع‌بندی این برنامه امروز؟ من به همین، اگه من امیدوار نبودم که اینجا نمی‌بودم که. من فقط تمنا میکنم که به دوستانتون خبر بدین. این ما الان تعداد زیادی بیننده نداریم، همتون با هم دیگه اطلاع بدین. منم سعی میکنم این برنامه رو روی یوتیوب بگذارم که دیگران ببینن. خواهش میکنم بیاین این صندوق ملی رو درست کنید. ما فقیر نیستیم. وقتی به ایران برگردیم من به شما قول میدم تمام $1 شما رو در $1000 ما میتونیم برگردیم. ما فقیر نیستیم، ما اعانه نمیخواییم. ما اینجا یه پولی لازم داریم به طور موقت، قرض ملی لازم داریم که بتونیم اهدافمون رو پیش ببریم. اگرم الان دیگه وقت ندارم به من زنگ بزنید، به من اونجا هست، ایمیل من هست، تلفن من هست. خسته نشید، برای من پیغام بگذارین، من حتما به شما جواب خواهم داد. به امید پیروزی. زنده باد ایران، مرگ بر جمهوری اسلامی، پاینده ایران. ای کاخ که سرسوده ای از فخر به کیوان، بر قدرت تو چرخ برین واله و حیران. پیوسته تو را دست خدا باد نگهبان، ای مهد جوان مردی و آزادی و ایمان. ای کشور آزاد دلان، ایران ایران.